عید سعید فطر را به همه شما نمازگزاران عزیز، به همه ملت ایران، به همه امت اسلامی، همچنانی که باید تبریک عرض کرد به همه آحاد مسلمان توفیق روزداری ماه رمضان و سربلند بیرون آمدن از این آزمایش الهی دارای فضیلت و موجب اهتزاز روح انسانی. خداوند انشاءالله این عبادات را، این توجهات را از شما قبول کند و مشمول لطف و عنایت ویژه خود قرار بدهد. برادران عزیز، خواهران عزیز، اونچه که در این ماه به دست آوردید ذخیره الهی است برای شما. ذخیره کردید، این ذخیره ها رو حفظ کنید. این ماه تمرین ریاضت بود، تمرین توجه به خدا بود. از این تمرین حد اکثر استفاده رو کنید. این ذخیره رو برای خودتون نگه دارید. انشاءالله که رضای الهی و رحمت الهی شامل حال شما خواهد شد.